با کلمه مجهول الهویه چقدر آشنایید؟ بعضی افراد رو پیدا میکنن، شاید در جاهایی میگن که مجهول الهویه است، یعنی هویتش مشخص نیست، نمیدونیم دقیقا کیه، و بعد برن در واقع دی ان ای و اینها رو آزمایش کنن تا متوجه بشن که این اصلا کی هست، چون هویتش نامشخصه. و این یک دردسر بزرگی است برای همه ما که وقتی ما در دنیایی داریم زندگی میکنیم که هویت نامشخصی داریم، یا با کسی زندگی میکنیم که هویتش برای ما نامشخصه، همسرمونه، دوستمونه، همکارمونه، فرزندمونه، والدینمونن. آقا نمیدونیم امروز ابریه، امروز رو دنده راست و چپش بیدار شده، امروز خوش اخلاقه، امروز بد اخلاقه، اصلا کاراش قابل حد زدن نیست. اینجور افراد با دنیای خودشون و بیرون و اطرافشون مشکل دارن. کار به مردم نداریم، بیاید خودمون هویت مشخصی داشته باشیم. قبل از هر چیز، هر کدوم از ما باید خودمون برای خودمون معلوم الحال باشیم، اصلا خودمون بدونیم چی میخوام، چرا میخوام و برنامه‌ام چیه، هدفم چیه، هدف و نقشه خدا از من چیه، تکلیفم رو با خودم مشخص کنم. جالبه که استر تکلیفش رو با خودش مشخص میکنه. استر ملکی بود در دربار پادشاه که گفت آقا من یک رویایی دارم تو زندگیم، اگرم مردم، ولی من باید رویام رو، هدفم رو زندگی کنم. یعنی خودش برای خودش مشخصه که کلید رویای خودشه. افرادی بودن که قرار بود یا خدایان پادشاه نبوکدنصر رو پرستش کنن یا تنبیه بشن، به آتش بیفتن و یا سایر چیزها. برگشتن گفتن آقای پادشاه، بر تو معلوم باد که حتی اگر خدا ما رو نرهاند، ما خدایان تو رو پرستش نمی کنیم، حتی اگر بمیریم. جالبه، هویتی مشخص، تکلیف معلوم رو با خودشون، مردم رو با خودشون مشخص میکنن، تکلیف خودشون رو هم با مردم مشخص میکنن. حالا میایم نگاه میکنیم باب 4 کتاب متی، میبینیم عیسی مسیح قبل از اینکه شفا بده و مرده زندگی کنه و کور بینا کنه و مفلوج خرامان کنه، ابتدا تکلیف شیطان رو در سر کوه برای خودش و تکلیف خودش رو با شیطان مشخص میکنه. میگه بر تو معلوم باد شیطان که من از ایمانم، من از باورم دست بر نمیدارم و تو را پرستش نمیکنم. میایم جلوتر پتروس رو میبینیم در جلوی شورای سنهدرین یهود آن زمان میسته و میگه بر شما معلوم باد من نمیتونم آنچه که دیدم زندگی میکنم رو عمل نکنم. هویت مشخص، زندگی مقدس یعنی هویت مشخص، زندگی آرام سعادتمند یعنی هویت مشخص. آمین.